سلام علیکم. پس پیشتر روز ما کنوش اومدیم. اینا میخه از پا سیرون مسته ایره بین تا میگم رخم داشته ای پوشم میدوام میقپم ایره بین چود کدوم سه تاشو ای با جان میشه که دیودم ایره بینید این اما از پا مناس یو دادیم ایره بین چود کدوم استما سیم کنم سپورا سیرون مسته یا هم خیلی هر زیو خیلی سیرون مسته نکنی تو میگوی ترسه از پا من همه ترسم اونوش منگش بس که نم داره منگش دنبرانده اونوش منگل شوهرم خونه یک شیناتشان رفته بودن ای خونه همسایه‌شان خیلی اصل تازه گرفتیم 1 لیتر 600 روبل بانکا 1 لیتر برینه دلیترم 900 گرم های بانکا 600 روبل دا آوردن راستی خونه دا بود اصل یک بابوشکا مونده دا بود اصل تازه نبود نه اصلی هم خیلی تازه حاضی نچشیدیم شد درو 3 روز بود اینجا رو استولی که خونی دا ایستا بود گفتن چی بیان نمیخره ما برای شما آوردم که کودکا بخورین کودکا دا چای کردته حاضی که میچشیم شد اینا ای بانکو را آورده بودن اون بابوشکا مونده دا بود بچه ها آوردن ای سری یک بار میدوی تورت کردم تمام حاضی باید 3-4 بانکا دیگه هم خیلی نیم یخلش 4 قاشق 5 قاشق 10 اینای اصل برای میدوی تورت میشه و خیلی هر گوهی میاندازم نکی دا او بانکایی که کم کمکی موندگی او نمیشه و خیلی تگشتم خیلی رنگی شکر خورفتگی اصل گرما که نمیشه در اینجا باشه دوستانی عزیز یه هفته پیش ما سایسکا زکاز کرده بودیم ای مسکا میورن ای مگازینی توجیکو 4 коробка زکاز کردیم هر یک коробкаш 1400 روبلی حاضی باشه همشه جا جا میکنم در مرزلنیک یک коробкаш ما کتی همی کودکامون گرفتیم یک коробка دیگه شه بچه که در اینجا کار میکنن دوتا اویتای گرفتن یک коробкаш قای سینگلم زکاز کرده بودن یتشه وایده گرفتیم بسیاری میگن که مقصد تازه نیسته تنشت حلال هم نوستگی باشه تازه نیسته نکی بسیار همی زنای بلوگرو را میبینم ده همی ولوگاشون نشون میتین مقصد میگن ای مگازین توجیکو گرفتیم حلال ما هم خیلی میگیریم پیش رمضان گرفته بودیم یک коробка خدمانم خیلی برده بود با این ناو گرفتیم коробка را کشودم حوزی خیلیش یخ کدگیه یا پاکت میگیرم در خلادینگ میمونم برای کودکا موندگیش مرزلنیک ده میمونم با که تمام شد گرفتن میگیریم ای بچه ها جو بجو کردن دو مرزلنیکی دیگه ده دو کشک ده اینه ایره ما همی پاکتش کتی مرزلنیک ده موندم اینه ایشون ده اینه پاکت موندین ده ایش ده این مرزلنیک ایش باشه به پاکت هم خیلی موندین حاضی باشه 3 کشکی مرزلنیک ویای همی زلین و گوشت و دونگی و همه چی یک جای شیرگی راستی بعد یای رمضان ما سرتیروفکا نکردم مرزلنیکو را حاضی باشه همشه همی جو بجو میکنم یا کبچکی های زمروسکن کم کمکی بیرون میکنم هر غوته پاکتش داریدگی ما گرفتم پاکتچه اوسو حاضی ایشه میگیرم بیرون میکنم هر نمو دونگی تر کرده مونده بودم برای همی رمضان گفته 6-7 پاکت بود تمام شد همی 2 پاکتش مونده انا یک قطی ده باشه زماروسکی سمارودینه همی اگرادمان ما ذخیره کرده مونده بودم پر بود همی زمستون ده همی یگان وقت پیروکا یگان چه میکردم فقط میندختم فقط کمپوت و فرایمانی بود یگان بار کمپوت نکردم همی اگرات خدمانای بگم نمی قش مونده حاضی ایرام یگان چی ده میگیرم همشه جو بجو کردم دوستان عزیز روزی ایرایان اومدن من
بالا آمدم ورکه بعد ماشین مون همجا موندیم شوهرم گفته که خیلی بیسته یا جای میریم ما کمتر کار دارم گفتم خیش بعد شوهرم گفتم که خیش ما کارتو نکنین ما میگیرم کودک ادری ماشین خونه میرم خیلی اسباب پول سرهوی بود من ندونستم که یمی یک بین شونده یک اسبی هم خیلی گنده های خودش دختره با همی زنه کبینه سر میکنه میگذه همی خیلی آمده استم این همینجا رسیدم ایجا راستی نمی استالباده رسیدم همی رحکتی آمدم همی خیلی بسر من بین دو کنوش نیای بالا دوید دو اسکتی دویدن یا اسبی زرد کتی خیلی دویدن آمدن نزدیک شده استم خیلی با شست آمده استم خیلی داد میگم خفا نمیگرده دستم کودک هرچه که بچه هم طرف ده بسر اسبا رفته استبدن اما ای پیشون گردوندن اگر که وا نمیشیدن نه ایسونده یگان چی نزدیکه که من میدر اومدم نه ای طرف ده ای طرف نزدیک بود اسپید نمیکردم خیلی دویده است دیگه هم خیلی ترسیدم چیکاری کردن من ندونستم هرچی که او خیلی گردوندن ای پیشون نمیگردوندن میزدن یا که میگزیدم به نهایت اسبی گنده های برای که همجا یگان اسبی گنده بود بعد خونه اومده استبدم کلیتی همون خونه را ایدوری ماشین گرفتم نمیدونم در دستم بود در کیسه من انداختم کجا در گم کردم کلیتی خونه را میخوام میکنم دیگه نمیدونم چیکار ترسم چیکار کردم در دستم بود یا در کیسه من انداختم همین خیلی خونه اومدیم دیگه دوستان عزیز بگشت دسته بود دیگه شو وقتی خواب یکی در یادو میزنم میگم که خداوند رحم ما را خورد که در دست کودک بود نزدیک مونده بود یا 3-4 متر مونده بود که اسب نزدیک شدگ مونه بچه کای سینگل هرچی دویده پیش گردون با ابران اسبا اوسو رفتن با ابران پیشی ماشین گشتم اومدم و با ماشین اومدم خونه دیگه نمیشه یکی در یادو میزنم قدر میترسم دیگه میگم که نزدیک مونده بود ده می اومدنی اسب دویدن ما اسب در یادو میرسه دیگه ترسیدم نمیخواد دوستان عزیز همین کاسول دمجه کار میکنیم راستی خیلی عادت کرده که نیستم برم پیش اسبا یا وای کنم کودکم آموختن خودم نه اسبایی که نمیزنن هیچی وای نمیکنم همو در غیرت نمیکنم پیشون رو یگان چتیمشون ام قدرنای لیواده دوای برومدیان گلی رمشکو با یا نمود گلی زرد دیگر رنگ گلی کاکوفای هم خیلی خشتو شدیم که اصلا دختر میچیندک میآوردک خانه دا یگان برین یگان کوزه دا میموندیم مثال نچینده روز زیاده تا چیندک افتاگر بود ای کار برامدم تا خانه آمدم که پچله شیدم پرتفتیم شد ساعت 6 بیگه شده استه خیلی پیش مولا میرم یا مولا رم خبر میگیرم با میام قفای اوقات میشم یا بز موندین بگم هم خیلی کرده بود چردنی رفته یا بغزالاش کتش اومده یا بغزالاش کتی و بزرگ که خودش اومده ایجا بغزالاش نمیدونم در اغل باشه در کجا باشه دور میزنه روم یک مرغابی را خبر گیرم درست شد خبر نگرفتم شون حساب هم نکردم چند قشید گفته برای که پس و پیش خورفتن دوتا خورفتن خیلی پس و پیش خورفتن باز میرم اکی خبرشون میگیریم که چوجا کردیم نکردیم دوستان عزیز درست شد نه اومده بودم پیش مرغا نه اومدم اینه بینین ماشاءالله چوجا پرورده بازی دانشون میارم اینه علاقه درمی آودن دیدنه چوجا شونه نمبر خوبه دادری او آموندم شده در آدوی او برامده نتونسته هرچه که اثبات کردم نه یارا بینین چه خشرو خوان خونه اشنسون آمدیم شیر گرفتیم مرغاوی ها شفتیم از سمکه کنیم دوستان عزیز کامنتاری همه شما را من خوندم بخشش زیاد که جواب ندادم برای که معلومات پورا ندارم درباره همین دکومنت‌های دخترم حاضی ما در اوچاد موندگی نیستیم در اوچاد مونیم بعد چیگه میشه نمیشه با شما دا میگم پروست ما همین یک کابینت در اومدیم
ما کاغذ سفید نشان دادیم گفتیم کجا رویم چیکار کردن در کار گفتن که درایم بوغالتر پیش بوغالتر گفتن اگر که شما همی کارگر دولت باشه گفتن شما میتونید که پاسوبیا سینمات کنین ای کودکتون با دیگه جوش میریم یا گپی دیگه میگن برای همه دوستان عزیز هیچ تون گفتن نمیتونم که مثال پاسوبیا میتین نمیتین مودم پاسوبیا نتین همی دکومنتاش راست کنیم در اوچگونه مودا همیش یا دولت برای که شوار موازی گراجدانی گرفتگی نیست سپردگی حوزی یکم پیچتی سرشای پیچت